مجاهد اکبر اهل بیت اطهار علیهم السلام حضرت ابو لؤلؤ سلام الله علیه و پیروزی آن بزرگوار را یک بار دیگر خدمت شما بینندگان محترم تبریک و تهنیت عرض می دارم. امیدوارم که انشاءالله هر جا که هستید در این ایام قلوبتان پر از سرور به سرور حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها و سرور امیر المؤمنین علیه السلام و اهل بیت اطهار آنها باشد. عرض شد که 9 ربیع عده‌ای از اهل قم مشرف شدن پیش احمد ابن اسحاق قمی که احمد ابن اسحاق قمی از اصحاب و یاران حضرت امام هادی علیه السلام بود و دیدن که جناب احمد ابن اسحاق قمی آن روز را جشن گرفته و عید گرفته اند. علتش را از ایشان جویا می شوند. ایشان می گویند که من در همچین روزی مشرف شدم و وارد شدم با عده‌ای از شیعیان به خدمت مولای ما حضرت امام هادی امام علی النقی علیه السلام در سامراء مبارکه. حضرت امام هادی علیه السلام را دیدم که تمام اهل و عیال و تمام خدام و اهل خانه ایشان را امر فرموده بودند که بهترین لباسها را بپوشند و اظهار شادی و فرح بکنند و خود حضرت سلام الله علیها مجمر عودی را که در آن عود را به آتش می کشیدند تا دود بکنند و بوی خوش آن معطر بکند فضا را، آن در جلو حضرت بود و خود حضرت سلام الله علیه به مناسبت این فرح عظیم و این عید عالیشان عود را دود می کردن. از مولایم امام هادی علیه السلام پرسیدم که آیا همچین روزی روز 9 ربیع روز عید هست نزد اهل بیت علیهم السلام؟ مولای ما حضرت امام هادی علیه السلام فرمودند و چه روزی بالاتر از این روز که در این روز خداوند متعال یکی از دشمنان اهل بیت علیهم السلام را هلاک فرمود و یکی از طواغیت و فراعنه این امت را به جهنم واصل فرمود. و در همچین روزی حذیفه یمان یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد شد و دید که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با برادرشان حضرت امیر المؤمنین علیه السلام و 2 نور عینشان امام مجتبی و حضرت سید الشهدا صلوات الله علیهم اجمعین تشریف فرما هستند و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به چهره های این عزیزان نگاه میکنند و اظهار سرور می نمایند و متبسم هستند و خوشحال هستند و میگویند غذا نوش جان بفرمایید و اونجا سفره‌ای بوده و غذا میخوردند و خطاب میکردند به فرزندشان امام مجتبی علیه السلام و سید الشهدا علیه السلام که نوش جان بکنید غذا بفرمایید که امروز روز مبارکی هست. در همچین روزی خداوند متعال آن کسی که ظالم بر اهل بیت خواهد بود او را هلاک خواهد کرد. در همچین روزی خواهد بود که او به جهنم و واصل خواهد شد. میگوید حذیفه میگوید خدمت حضرت صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آیا همچین کسی در امت شما خواهد آمد که بر اهل بیت شما ظلم خواهند کرد؟ فرمودند که بله همچین چیزی واقع خواهد شد و خداوند متعال فرموده که هر کسی که این ظالم را دوست بدارد و از پیروان او باشد من او را با این ظالم و این فرعون در جهنم در بدترین جای جهنم اون جایی که عذاب او از عذاب ابلیس هم شدیدتر باشد محشور خواهم کرد و در آنجا او را عذاب خواهم نمود. خداوند این را به من وعده نموده و این برنامه این روایت را همگیش را دوستان عزیز ما نخواندیم. بعد میگوید حذیفه میگوید که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من پیش پروردگار عالم اظهار حاجت کردم و عرض کردم ای پروردگار عالم روزی که این ملعون به جهنم واصل می شود آن روز را روز عید
قرار بده آن روز را روز شریف قرار بده، علو آن روز را و برتری و فضیلت بر آن روز را بر سایر ایام واضح و آشکار بگردان تا شیعیان ما و محبین ما به خاطر سرور قتل آن ملعون در این روز جشن بگیرند. پروردگار عالم فرمودند که من این کار را کرده ام و من حتی به ملائکه 7 آسمان امر کرده ام که این روز را از برای شیعیان شما عید بگیرند و کرسی های کرامت را در برابر بیت معمور اونجا بیارایند و در اونجا ثنای من را بگویند و برای شیعیان شما استغفار بکنند. و بله به اینجا رسیده بودیم. ادامه روایت را ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز. کتاب شریف بحار الانوار مجلد 31 طبع دارحیات تراث العربی صفحه 47 در این کتاب شریف ادامه بر روایت. حذیفه میگوید بله بعد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از اونجا برگشتند و من هم برگشتم و من شکی نداشتم در امر این ملعون که این ملعون بر اهل بیت علیهم السلام ظلم خواهد کرد. تا اینکه روزگار گذشت دیدم که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این شخص خلیفه شد و شر را بر مردم مسلط گردانید و دین را به زندقه و الحاد و بدعتها کشید و ارتد عن الدین و این ملعون از دین مرتد شد و تشمر للملک و از برای خلافت و از برای حکومت و پادشاهی تمام دین را زیر پا گذاشت و حرف القرآن و قرآن را تحریف کرد و احرق بیت الوحی و خاندان نبوت را، خانه رسالت را، بیت حضرت امیرالمؤمنین و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را آتش کشید و ابدع السنن و سنتها و بدعتها را در دین وارد کرد و غیر المله راه خدا را عوض کرد و بدل السنه و دین خدا را عوض کرد و رد شهادت امیر المؤمنین علیه السلام و شهادت امیر المؤمنین علیه السلام را که از برای زهرای اطهر و فدک شهادت داد تکذیب کرد و کذب فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها، آن کسی که آیه تطهیر بر کسای یمانی ایشان نازل شد، بر ایشان را تکذیب نمود این نامرد و اغتصب فدکا و فدک را غصب کرد و ارض المجوسی و الیهودی و النصارا و اونجا زمینهای از دیگران بود اونها را بله که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رسیده بود در خیبر در جاهای دیگر اونها را ملکهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را همگی را غصب کرد و اسخن قرة عین المصطفى ولم یرضها بله و اسخطه باید باشه و اون کسی که نور چشم حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود او را از خود ناراحت کرد و او را راضی نکرد، یعنی صدیقه طاهره سلام الله علیها و غیر السنن کلها و تمام دین را عوض، اذان عوض، وضو عوض، نماز عوض، حج عوض، طلاق عوض، نکاح عوض، همگی دین را عوض کرد و دبر علی قتل امیر المؤمنین علیه السلام و نقشه کشید که امیر المؤمنین علیه السلام را ترور بکند. جریان توطئه ترور امیر المؤمنین علیه السلام توسط ابی بکر و عمر که خالد ابن ولید مسئول بود این را اجرا بکند و ناکام شد و خدا او را روسیاه کرد و اظهر الجور و جور را ظاهر کردن و حرم ما احل الله و تحریم کرد اون چیزی را که خدا حلال کرده و احل ما حرم الله و حلال کرد اون چیزی را که خدا حرام کرده بود و القا الی الناس ان یتخذوا من جلود الابلیل دنانیر و بله و مردم را گفتن که بله این فقرهش برای من معناش واضح نیست که به مردم بله و القا الی الناس به قوم خود به خیش خود معناش واضح ببخشید معناش اینه که به قوم خود خیش خود مانند عبدالرحمن ابن عوف، عثمان ابن عفان و اینها را اینقدر پولدار ساخت که اینها پوست های شتر را پر از طلا می کردن. اینقدر اینها از اموال غارت، از اموال دزدی، از اموال غنائم، این از اموال بیت المال اینقدر اینها جنایت می کردن که پوست های شتر را پر از چی می کردن؟ پر از طلا و دینار می کردن. ولتم وجه الزکیه
و چهره دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را نیلگون ساخت این ملعون که خدا لعنتش کنه. و صعد منبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم غصبا و ظلما. و حذیفه میگوید من دیدم که این با غصب و با ظلم بر منبر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشست و افترا علی امیر المؤمنین علیه السلام، بر امیر المؤمنین علیه السلام دروغ بست و عانده و سفه رأیه، و دشمنی کرد با امیر المؤمنین علیه السلام و مخالفت کرد با رأی و اوامر امیر المؤمنین علیه السلام. قال حذیفه فاستجاب الله دعاء مولاتی علیه السلام علی ذلك المنافق. امام هادی علیه السلام روایت میکنند که حذیفه گفت که خداوند متعال نفرین حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها را بر اون منافق مستجاب فرمود بعد از حدود 10-12 سال. لذا دوستان عزیز خداوند متعال به ظالمین مهلت میدهد، فوراً اونها را هلاک نمی کند، برای اونها مهلت میدهد تا ظلم اونها بیشتر بشود، تا عذاب اونها در قیامت بیشتر بشود. و اجرا قتله علی ید قاتله، و خداوند متعال جاری ساخت قتل این ملعون را بر دست قاتل او رحمت الله علیه، که رحمت خدا باد بر آن مرد مجاهد و آن مرد شجاع و آن مرد عظیم و آن محسن شیعه و آن کسی که باعث تسکین قلوب ائمه اطهار علیهم السلام گشت، آن کسی که باعث سرور قلب امیرالمؤمنین علیه السلام در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خیلی تنها بودن، در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خودشان میفرمودن صبر کردن در حالی که در چشم من خار بود و در گلوی من استخوان گیر کرده بود، و در آن ایامی که خیلی تنها بودن، در اون ایام این مرد مجاهد نصرت فرمود مولای ما را و بر ما احسان عظیم کرد، و ما باید همیشه بر روح پاک او درود و سلام و صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. فدخلت على امیر المؤمنین علیه السلام لأهنئه بقتل المنافقی و رجوعه الى دار الانتقام. حذیفه یمان میگوید که من وارد شدم بر مولایم امیر المؤمنین علیه السلام تا تهنئت بگویم ایشان را، مبارکباد بگویم ایشان را که آن منافق بزرگ که بر شما این همه ظلم نموده بود به جهنم واصل شده و به دار انتقام واصل شده، تبریک بگویم. آمدم که یواشکی به حضرت علیه السلام تبریک بگویم.